کی باورش میشه فقط با 3 ماده ساده، اونم بدون شکر، روغن، آرد و حتی بدون فر، بتونی یه شیرینی مقوی خوشمزه رو توی 10 دقیقه درست کنی. با اکوکوک همراه باشید. 300 گرم بادام زمینی برشته رو داخل میکسر بریزید. به اندازه‌ای که داخل ویدیو میبینید اجازه بدید خرد شه. سپس داخل ظرف مناسبی بریزید. به 400 گرم خرما نیاز داریم. خرماها رو هسته‌گیری کنید. داخل میکسر بریزیدشون تا له شه. حین کار دورگیری کنید و دوباره دستگاه رو روشن کنید تا یک دست بشه. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. حالا خرما رو به بادام زمینی اضافه کنید. مواد رو با دست خوب ترکیب کنید تا یه دست شه. یه دسته کپسول کاغذی رو کمی فرم بدید تا دیوارش کوتاه‌تر بشه. از مواد به اندازه یه گردو بردارید و گرد کنید. داخل کنجد تفت داده شده بغلتونید. مثل ویدیو فشار بدید تا کنجدها خوب بهش بچسبه. کمی پهنش کنید و داخل کپسول کاغذی بذارید. میتونید همه مواد رو گرد و آماده کنید و سپس داخل کنجد بغلتونید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌شو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. حالا با یه وسیله مناسب وسط شیرینی‌ها رو گود کنید. کمی شکلات سفید رو روی حرارت غیر مستقیم مثل بخار کتری و یا 30 الی 60 ثانیه داخل مایکروویو بذارید تا ذوب شه. توی قیف ریخته و داخل گودی شیرینی ها بریزید. اگه نمیخواید شکر مصرف کنید، بهتره به جای شکلات سفید از شکلات تلخ استفاده کنید. شکلات ها چند دقیقه که توی دمای محیط بمونه سریع خودشو میگیره. هم به عنوان شیرینی عید و هم یه خوراکی مقوی برای بچه‌ها یا افطار درستشون کنید. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.